دنیا چی میکنه چون میدانید آمدم مشکل و پرابلم شما در استراتژی ها ببینید که اون استراتژی هایی که خلق میشه تا بال شما نشنیدین استراتژی دولت جمهوری اسلامی افغانستان، تا بال نشنیدین که برنامه کاری دولت جمهوری اسلامی افغانستان، استراتژی ایالات متحده امریکا، استراتژی ناتو، استراتژی جامعه اروپا، استراتژی این آن در مورد افغانستان. به این خاطر که در یک دولت به برنامه و به قانون که روبروسیم استراتژی ها را هم دوام میسازند. در استراتژی ها مشخص است نیروها، یکی نیروهایی است که واقعا میفهمند وطن پرست است. وطن پرست ها باید از بسیار به درایت جای خود پیدا کنند. بنابراین رسیدیم که وقتی که شما به عمل وحدت دست میزنید هیچ وقت در نزدیک بسیاری را نبینید. ما نبودیم که بگوییم در اروپا شما چی مشکل دارید، یا بگوییم که در افغانستان رفقای حزبی ما چی مشکل دارد. پس بیاندیشیم که مشکلات که دنیا آمده برای ما استراتژی میسازد در استراتژی کوشش میکنه کی را سر چشم خود بشانه و کی را نگذاره که به اصطلاح بالا ببینه. اینا را باید ببینید. آفرینتان که در اون شرایط شما ششتین حتی حرفتان به گوش از یا میرسانید و حقتان از اینا میگیرید. ما در اون مرحله استیم برای کل رفقای ما میگیریم. یکی صدای مردم است. شاید گپ ما با گپ مردم هم یکی باشه. حق خود از اینا باید بگیریم. اینا را حق ندیم که در مسائل داخلی ما دست بزنیم. چی وقت میتونیم در مسائل داخلی ما کس دست نمیزنه؟ آیا به خانه که در راه باز داره؟ یا آیا به خانه که در بینش نفاق است؟ آیا در خانه که هیچ حرف نمیتونیم به کرسی بشانیم؟ یا در یک خانه که هر حرف میتونیم به کرسی بشانیم؟ در و دروازهشان معلوم است، خرد و کلانشان معلوم است، امر و نهیشان معلوم است. اگر خانواده میگیم باید از خرد و کلان و امر و نهی معلوم باشه. اگر امر و نهی خرد و کلان، امر و نهی قانون است، مقررات خانوادگی، مرامنامه تان است، اساسنامه تان است. در افغانستان قانون اساسی شد. دیگر رسیدیم در مورد از این که اولوالامرش معلوم باشه، باید از معلوم باشه. حالا در شرایط فعلی مرامنامه ما، اساسنامه ما، قانون اساسی ما دموکراسی را میگن. دموکراسی خود مؤید عزیز است که شما رهبری را که میخواید انتخاب کنید، نه رهبری را که براتون هدایت داده میشه. وقتی که رهبری را میخواید انتخاب کنید، این کوشش نکنید که مبارزات خود شکل بیاریم که صدمه ببینه خود عنصر دموکراسی. ما خواستم برای رفیقا کلتان رفیقای بخش کل را میشناسم، اکثریت را میشناسم، کل برای من مثل به اصطلاح بگویم که میگم نور چشم مستک کتتان روش گپ میزن. ما نمیتونم مبارزه 40 سال پیش کنیم، با سیستم 40 سال پیش نمیتونم، 10 سال و 20 سال پیش نمیتونم. ما باید شیوه برخورد خودم، مبارزه خودم بنیادی تغییر بدیم. دیر و امپریالیزم میگفتیم برای ما 10,000 کیلومتر دور شیشته بود، صدایشان به گوش ما نمیرسید. امروز میگیریم در بیخ گوش ماست، میگیم دوستای بین‌المللی ماست، ائتلاف بین‌المللی ماست. باور کن شعار ما همی است که ما هیچ وقت نفی کرده نمیتونیم همکاری بین‌المللی را. یکی او خود بعد وقت سوالا راجع میشه، ما سر سوالا میتونیم همکاری بین المللی، حضور نظامی از اینا و پایگاه نظامیشان از هم فرق دارد. همکاری بین المللی را هیچ کس رد کرده نمیتونه. امروز شما در بین الملل هستید، حضور نظامیشان تا وقتی که توانمند شد چیزی گفته نمیتونه که ما در پای استانیم. اما سر پایگاه نظامیش که مردم ما نمیخواهد در اونجا باید مسئولی هیچ وقت قرارداد بسته کرده نمیتونم رقم دیورن وارد که برای 100 سال اینجا پایگاه باشه و 100 سال بعد ما نباشه. مقصد ما کشور ما کشور نباشه، کشور نباشه، این مردم نباشه. باز بگوید که چنین یا شکار به حال کسایی که چنین تعهدات یا پیمانها را امضا کردن. عرض ما سرعزیز این شیوه مبارزه ما را تغییر میده. ما را با این همکارهایی که بین‌المللی هستیم باید عکس پیش از اینا به خوبی بگیریم. من حیف میدانم که یک جوان خودم یا یک بسیار سرسفید و ریش سفید خودم در این را قربانی بتونم برای حق گرفتن، در حال میتونم که به خوبی از اینا یکه بگیریم.
دستور خدا داده نمیتونم از این کرسی بالا که برین جانتان بدید. ما شما 2 میلیون شهید داریم، هنوز نام شهیدا رو یاد نمیکنه. با تاسف همین دیر و دامفته شهدا و شاید بعضی کسا آمده باشه به رسانه را ندیدیم. شهیدای ما شهید است، قربانیان ما قربانی است، به نام وطن رفتند. من میاد دیدم عکس کسر در راست شهدا بود که یک ماه پیش شاید سر مسئله پول و قاچاق و سر بد اخلاقی کشته شده. بالا بیرقش بالا، یکیش از شمال، یکیش از جنوب، یکیش از قربانی ها او را به حق بشناسید. میره اما به حق بشناسید. یک پیش ما راستی بره حق کنیم وقتی که انسان قربانی شد به نام وطن این را حق بشناسید. همیان هفته به صلاح شهید آمدشاه مسعود بود، به حق بشناسید شهید است. دمی را قربانی داده. اگر تا آخر مقاومت ایجاد نمیکرد شاید وقت پاکستان خورده بود ما را. زمینه را بردی که این روز فراهم شود شاید فراهم شده باشه. البته بطنایی نبود، یک مقاومت است او تمام اقوام افغانستان مشترکاً سهم داشت. حتی گفته میتونم تعداد زیاد اعضای خانواده ما سهم داشت. برای از اونا حق بگذاریم به خاطر اینکه هر اعضای خانواده ما رو میگذاشتن و تا روزی رو دمت. عرض ما سر چی بود که از اصل موضوع خارج نشیم. در چیزای خردوریده وقتی که ما را میپیچانند که اصل از پیش ما بره، اصل براتون آوردم که اصل دنیاست که پالیسی ها را ایجاد میکنه برای از او کمر نعمت بسته کنیم که ما چطور مبارزه میکنیم در این اصل حاضر با شیوه نو، با تکنیک نو، مثلا مست یک مکتب نو باز کنیم که چی شکل باشه. ما زیاد این مسائل اروپا خبر ندارم، یک چند وقت اینجا از ایرانیا توده‌ها مبارزه میکنن. نمیفهم فدایان خلقش کی است. یک روز توریست میشه، یک روز مبارز سرسخت، یک روز مقاوم، یک روز کسایی که به اصطلاح اینا نهضت حمایت میکنن. این دنیا پالیسی میکنه. یک روز یک نام، یک روز یک نام. در این روز میخواستند اینا پس باعث یک عنصر سیاسی شناخته شود که اشکال بگیرن، باز به خاطر کی؟ علیه ایران یا علیه این یا علیه آن. ما و شما او آله دست هیچ کشور نبودیم و هیچ کشور نخواست بودیم. و اساس علوم مکتبی که برای ما باز شده، ما این مکتب میراث بردیم از بزرگمردهای خود که در داخل علی حزب رهبری کردن و علمی به اصطلاح رایش ما بود که باید رای خود را باز کنیم. من یقین دارم اگر هر یکی از اینا شادروان زنده می بودن امروز رایشان این بود که رای کنه پیدا بود. راه را در مبارزه نو علیه ما همچنان وقتی که اطلاف بین‌المللی میگم که شما بدون همکاری دائمی با ایران نمیتونید گام بردارید، خاطرتان جمع باشه. دشمنای دیروز شما وقتی که خارجی‌ها را در اطلاف بین‌المللی میرید، اینا هم خود عناصر است که باید از بالایشان مکس کنید. خود بسازید و کوشش کنید که رهبری وقتی که ساخته میشه در فکر ادی باشه که در تقابل میتونید کار پیش ببرید یا ایست که شما میتونید در تفاهم کار پیش ببرید. بدون اینکه یک ساختار داخل شید، بدون اینکه یک ساختار باشید. این گپای کونه را همیشه میدارم بگم ما برای رفتن به طرف وحدت ملی در کشور ما که سخت به اون نیاز است، همیشه میگم که 4 پلندینه را تیر کنیم. اول دوستی ها را خلق کنیم. ما کافی دشمنی همراه ما مردمان کرده دنیا. دوستی های تا را خلق کنیم. در دوستی نه حزبتان از بین میره، نه قومتان از بین میره، نه مذهبتان از بین میره، نه طرز دیدتان. دوست هستیم. اکثرا مثال میتونم در کابل چون زیاد رفیقای ما در مکریان نمیگه یک بلاک زندگی میکنیم این نمیفهمیم کی است، اما سلام علیکی و دوستانه داریم مورد و زندگی اشتراک میکنیم. بسیار خوب است. دیروز نیست که با ما صد ماست، نیست دشمن خداست. دوست هستیم. با دوست باز میشه شما تفاهم کنید. از تفاهماتتان کشیشت درک پیدا میشه، مشارکت پیدا میشه. مشارکتتان هر وقت که به سطح ملی رسید وقت میتونه که شما بین اتحاد ملی را نه در دوستی، نه در تفاهم یا درک و تفاهم که پیدا میشه، نه در مشارکت در مرده و زنده و باز معاملات و نه در مشارکت ملی از شما اصل اگر حزبیتتان، طریقتتان، قومیتتان، مذهبتان به هر پیمانی که فکر میکنید از جانبین در جای خود میمانه، اما شما به سطح اتحاد ملی خاطر رسید. اینی هست. اگر دمی دوستی که رسید که سنگدادی کردیم او را دشمنای بیرونی از کشور بگویم یا بیرون از خانواده نتانه
اصالتش اینه برایتان اجازه بده که پار پیش بردارید. اون روز که در گام اول شما خود با پرابلم گرفتار میشید، نمیتونید خدمت به اون مردم کنید. اون مردم نیاز به خدمت داره. اگر بشنوه که اینمی علموج علومی هست کار کرد که عروض در پیگرد به اصطلاح این یا آن قرار داره، برای بگویم اکثریتشان به اصطلاح عوام اگر دو داره دوی دیگر هم قرض میکنه، ترک محل میکنه، ترک کشور میکنه که نشه برای من زیان برسه. ما اتفاق داره که شما مورد تایید قرار گرفتن معنای این نیست که شما رفتین و گذشتین از همه مسائل، رفتین و نشستین و حفظ کردین همه به اصطلاح ارزش‌هایی را که شما در وجودتان موجود است. ما برداشت ما در مسائل عمومی عبارت هستیم. آمدم سرازی مشکلات اینجا یاد شد. مشکلات داریم ما سر گفت و مشکلات نه اینجا نه آنجا صحبت نمید. اما عمده عبارت عزیز که آنقدر ما در خود منحمک شدیم که اونو چیزا را فراموش میکنیم. اگونا را شما همگی با همونطور که شکر همه بند خداوند چشم بصیرت داره، با چشم بصیرت ببینید خوب میفهمید که ناشی از دوست. اگر یک اول یک شیله آمد مسیرش جور نکنید، قامخواه یک دیو قلیه داخل خواهد شد، یک 4 تا خانه اگر یک نبود 4 تا خانه خشتی و گیری را چپن خواهد، اگر اوش پایه استوار نداره چپن هست. اینجا باید کل پایه استوار داشته باشیم، بگذاریم که بیاید پای دیو قلیه‌تان تیر شود، این آب مسیر رو خود بیافت و بزرم جریان رو خیلی بگیره که هیچ شما را زیان نکنید. دیگه عرضی کردم شروع کنیم. در اینجا هیچ چیز نیست. اگر مسائل عمومی را شما حل کنید، این مسائل بسیار کوچک و من 4 تا رفیقا با امروز سر صبح 6 4 تا رفیقا یک سوی تفاهمات بین خودشون، یک سوی تفاهمات خودت بره یا من شما را یا در فلان از درست از کجا نشد کرد؟ از روزی که ما شورای اروپایی را جور کردیم. شورای اروپایی را جور کردیم، چنین شد چنان شد دیگر. برای شما میگم تا جایی که مستقیما پیش روی مسجد بسیار کساس که شاید بگوییم در غیاب یعنی ارتباطات دارن گپ میدن، من اکثریت مطلق میفهم که عاشق تشکیل حزب واحد است. جانشان است، ایمانشان است، خواستشان است، روانشان است و هر روز به بی صبری انتظار کنگره را میکشند. اگر کار کنگره و چالش گیر میاد اینا خودخور میشن. یکی دیگه خدا که چرا را اگر جواب داد یکان دفعه نه من جواب دارم، نه رفیق ردبیار جواب داره، نه دگاه جواب داره. آخرش که تا ما خاطر است جواب ما یکان دفعه مصلحت اینقدر ایجاب میکنه که باید نگاه کنیم حل کنیم. ما از جمله کسایی هستیم که اگر مشکل سر ما بیاید شانه میتیم تا حل کنیم، نه سر کس مندازیم نه به اصطلاح از کس گله می کوشش میکنیم. شما اگر سر شانه‌های ما 100 کیلومتر برید تا که توان است میبرید. دیگه از اون خاطر است که شاید بسیار رفقا نفهمند که چی جریان است. حالا آمدیم ما بسیار کوشش خود کردیم در داخل از این که باید بریم همین کار ما زودتر شود. ما همین عطش فراوان داریم به طرف رفتن. ما که بگیم ما اگر ما پرسان کنید ما سرطان سال گذشته تاریخ گذاشتم باز نشد. اگر شخصا مرا پرسان با تمام مراحل که طی شده مخالف بود. ما از روز اولی که رفقا پیشنهاد کردن که دوره تفاهم، تدارک و ادغام 3 دوره را جدا کنیم، ما گفتیم بیایید ماها و سالا میکشه. تفاهم چی بود؟ خطوط فکری را جور کردیم، زود جور شد. تدارک اسناد را تدارک کردیم، اساسنامه و برنامه را 10 بار گفتیم باز بگیم. کنگره را تغییر میدیم. هر چی که جور کردیم. حق داره که تغییر هم بده اگر کنگره است. دیگه چرا وقتی تا را زیادزایی کنه که کمیسیون هم میگفتیم برنامه و اساسنامه را معمول جور بکنیم، نه که 6 ماه و 1 سال سرش دید یا هم خسته میسازید. شما طرح خوب دادید اما این که خودتان خسته میسازه متوجه نبودید. آمدیم ادغام اگر ما پرسان میکنیم این رهبری در اروپا، رهبری در کابل، حتی تا سطح شورای محل ما با هم ادغام کرده بود. در یک حزب که انتخابی است واحد میشه باور کنید 2000 نفر برون باز نمی رهبری در کنگره از بین کمیته اجرایی مال کنگره خواست. خدا کس دیگه نمیرفت تصمیم شما گرفتید اونا